توی اون رستوران کوچیک و باصفا همه چیز داشت مثل هر شب دیگه ای پیش میرفت. نه چیزی خاص بود نه عجیب، تا اینکه یهو صدای گلوله کل فضا رو پر کرد. یه مرد نقش زمین شد و همه از ترس خشکشون زده بود. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید میتونید چنل رو سابسکرایب کنید و به جمع ما اضافه شید. زنگوله کنار رو هم اگر بزنید ویدیوها رو زودتر از بقیه میفهمید وقتی آپلود میشن. بریم به پایتخت پرو، لیما، توی یه محله فقیرنشین به اسم اسپرانزا. شرلی سیلوا توی این محله فقیرنشین زندگی میکرد. توی 22 سپتامبر 1995 به دنیا اومد. دختر اول یه زوج خیلی جوان بود. پدرش آنهل سیلوا فقط 18 سالش بود وقتی پدر شد و مادرش ساندرا فقط 16 سالش بود. یکم از محله اسپرانزا بیشتر براتون بگم. اسپرانزا یه محله کوچیک و کم درآمد در حاشیه شهر لیماست. جایی که خیلی از بچه‌ها قبل از اینکه حتی اسم مدرسه رو بشنون، با درس خوندن یا چنین محیط‌هایی آشنا بشن، با فقر، ترس و نبود امکانات آشنا و روبرو میشن. خیابوناش کاملا خاکیان، دیوارا همه ترک خوردن، خیلی از خونه ها از چوب و آهن پاره ساخته شدن. بیشتر خانواده ها توی خونه های زندگی میکنن که نه آب گرم دارن نه برق درست و حسابی. آدمای این محله با وجود تمام سختی ها دلای بزرگی دارن، ولی کمبود امکانات و فقر روی زندگیشون سایه زیادی انداخته. خیلی هاشون بیکارن یا شغلای موقت و بی‌ثبات دارن و دسترسی به درمان تقریبا یک آرزو بینشون. کودکانی که توی اسپرانزا بزرگ میشن معمولاً خیلی زود وارد دنیای بزرگسالا میشن، چون مجبورن توی دنیای زندگی کنن که داخلش امنیت و آرامش مفاهیم خیلی لاکچری حساب میشه. توی سالهای اخیر دولت تلاش کرده، یا حالا خیلی از مردمی که خیر هستن تلاش کردن یکم به مردم این محله بیشتر برسن، ولی واقعیت اینه که اسپرانزا هنوز توی یک چرخه بی‌پایان از فقر و بی‌توجهی گیر کرده. حالا یه چیز جالبم بهتون بگم، توی زبان اسپانیش اسپرانزا یعنی هوپ، یعنی امید، و خب این برای خیلی ها یه حالت تویست جوکه. تنها چیزی که مردم این اهالی ندارن هوپ هست. حالا که متوجه شدیم شرلی داره توی چه محیطی زندگی میکنه، بریم تا راجع به شرلی و خانواده‌اش بیشتر صحبت کنیم. با گذشت زمان خانواده‌شون بزرگتر شد. 2 برادر کوچکتر به اسم اسکندی و آنهل هم به دنیا آمدن، هم اسم پدرشون. و الان جمع این سیبیلینگ 3 نفره شده. ولی رابطه پدر و مادرش از همون اول مثل یک طناب پوسیده بود، دوام نمی آورد. جوری که چندین سال بعد از هم جدا شدن و بعداً هر کدومشون با آدمای دیگه‌ای بچه دار شدن و زندگی جدیدی ساختن، کاملاً بدون هم، کاملاً دور از هم. اما خب تا یک تایم زیادی هم مسئول تربیت شرلی و بقیه سیبیلینگاش بودن که حالا این بخش مهمه و بهش میپردازیم. زندگی برای شرلی هیچ وقت آسون نبود. خونه‌ای که توش بزرگ شده بود، حالا سوای افتضاح بودن خونه، سوای از نظر مثلا حالا دیوار و کوچیک بودن خونه و ظاهر و شکل و شمایل اینا به کنار، یک خونه‌ای بود همیشه پر از دعوا، بی‌ثباتی و گاهی اوقات سکوت هایی که از صدای فریاد هم توی بعضی از خونه ها میتونه ترسناکتر باشه. یعنی چی؟ مثلا خیلی وقتا پدرش ناپدید میشد، انگار که اصلا این آدم وجود نداره، میرفت و برای چند روز چند هفته هیچ خبری ازش نمیشد. بچه‌ها نمیدونستن پدرشون زنده است، مرده، ازش هیچ خبری نیست، دوباره برمیگرده یا هرگز دیگه نمیخواد برگرده. مادرشونم خیلی بهتر از پدر نبود و اون هم یه وقتایی میزاش میرفت، حالا نه اندازه پدر خانواده، ولی خب این یعنی چی؟ یعنی شرلی در حالی که خودش هنوز یک کودکه مجبور شده، به خاطر که بچه بزرگ بود دیگه، مجبوره که مثل یک بزرگتر از 2 برادر کوچکترش مراقبت کنه. زودتر از بقیه آدم‌ها مسئولیت بزرگ شدن افتاده بود رو دوشش. من قبلا اینو گفته بودم، باهوشا و قدیمی‌های چنل یادشون هست به این اتفاق توی روانشناسی چی میگن؟ پرنتیفیکیشن،
زمانی که یک کودک نقش والد رو برای والدین یا برای خواهر و برادرش مجبور به عهده بگیره. یعنی به جای اینکه خودش از نظر عاطفی و حالا مثلا مراقبتی حمایت بشه، مسئول مراقبت و مواظبت از افراد دیگه است، حالا یا پدر و مادر خودش یا خواهر و برادراش، چه از نظر فیزیکی و چه از نظر احساسی. شرلی درس و مدرسه رو از همون سال اول راهنمایی نیمه کاره ول کرد، چون زندگی براش وقت فکر کردن به درس خوندن رو نمیذاشت. واقعا وقتی پدر و مادرش برای همیشه از هم جدا شدن، بچه‌ها شدن گروگان یک perpetual war. ساندرا مدام از آنهل به خاطر خشونت خانگی شکایت میکرد. آنهل خیلی ساندرا رو کتک میزد. آنهل هم از اون ور ساندرا رو مدام متهم میکرد به اینکه تو اصلاً از بچه‌ها خوب مراقبت نمی‌کنی. پدر شرلی رفتار اصلاً منطقی نداشت، به خاطر اینکه از شیزوفرنی رنج می‌برد. از اون طرفم مادرشون یک زن عصبی و از اینایی که زود از کوره در میره بود. گاهی حتی رفتار شبیه رفتار بچه‌ها میشد. گزارش‌های رسمی وجود داره که میگفتن وضعیت جسمی بچه‌ها اون زمان خیلی بد بوده. همیشه کثیف بودن، بسیار لاغر، با موهای شیپیش زده و توی این آشفته بازار هیچ نشونی از محبت پدر و مادر بینشون نبود. این جو مسموم روان شرلی رو ذره ذره شروع کرد به خوردن. هرچی بزرگتر میشد بیشتر کتک میخورد و این کتک ها از سمت هر دو طرف بود، هم پدرش هم مادرش. به شکل‌های مختلف تنبیهش میکردن. آزادی برای شرلی یک آرزو بود. مثل بقیه کودکان نمیتونست بره بیرون بازی کنه یا اصلاً دوران کودکیش رو زندگی کنه. و خب ما زیاد دیدیم توی چنین محله هایی که خیلی همه در فقر زندگی میکنن، همچین الگوی رفتاری وجود نداره که آدم ها به بچه هاشون بگن عزیزم نمیخواد هر روز بری بیرون و با بچه های توی محله بازی کنی. بهتره که دایره دوستات از مدرسه، مهد کودک و مثلا اطرافیان خودمون باشه تا بدونیم کیو چیان. حالا حداقل این چیزیه که من توی فیلم‌ها دیدم. ولی اینجوریه که تو توی چنین محله‌هایی برو با بچه‌های همسن و سال خودت بازی کن، برو فقط خونه نباش. و شرلی این اجازه رو هم نداشت. خب طبیعتاً توی چنین شرایط و خانواده‌ای ما به احتمال زیاد نمیتونیم از شرلی توقع داشته باشیم که تبدیل بشه به یک نابغه توی دنیا در آینده. پس خود شرلی هم رفته رفته با زیاد شدن سنش، با پا گذاشتن به دوران نوجوانی و جوانی رو میاره به خشونت و بعضی از کاراش واقعا دارک بودن. من میخوام دارک ترین کاراشو براتون تعریف کنم. مثلا یکی از معروف تریناش این بود که با یه تیکه شیشه شکسته به یکی از معلماش حمله میکنه و صورت اون معلم رو زخمی میکنه. دلیل این کارش به خاطر برادرش بود. باور داشت که اون معلم با برادرش بدرفتاری کرده، به برادرش توهین کرده و برای همین عصبانی شده بود و با یه شیشه‌ای افتاده بود به جون صورت اون معلم. یه بار دیگه هم با یک پسر بچه‌ای که اون پسر بچه هم داشت برادر کوچکترش رو بولی می‌کرد دعوا میکنه، به مشکل میخورن، دعوا میشه با هم دیگه، دعواشون میشه با هم دیگه و دست اون پسر بچه رو با حالا یک شیشه یا یک چاقویی میبره. اما شاید از نظر من تکون دهنده ترین رفتار دارک و خشنی که نشون داده تا به اینجا زمانی بوده که با پدرش درگیر میشه، دعواش میشه و یک بخشی از گوش پدر خودش رو میبره. این حمله شرلی به پدرش واکنشی بود به سالها آزار جسمی و کتک‌هایی که از سمت پدرش خورده بود. از مشت و لگدهایی که روش پیاده کرده بود گرفته تا انواع خشونت‌هایی که از پدرش دیده بود. ولی خب خیلی دارکه گوش پدرت رو ببری دیگه. اون موقع سنش خیلی کمتر بود و مادرش حمایتش میکنه. این ماجرا رو به پلیس گزارش میدن و حالتی ثبت میشه که در دفاع از خودش مجبور میشه این کار رو بکنه و به خاطرش دستگیر نمیشه یا حالا حکمی نمیگیره. ولی خب معنای واقعی این مثال که اگه اذیتم کنی گوشتو میبرم میذارم کف دستت رو شرلی اجرا کرد. با گذشت زمان شرلی تبدیل شد به یه دختری که همه نگاه‌ها رو به خودش جلب میکرد توی اون محله. اندام لاغری داشت و عاشق این بود که لباسهایی بپوشه که بدنش رو به نمایش بذاره. شیفته رقص بود، عاشق میکاپ کردن، تتو و عکس گرفتن بود. از کامپنینشیپ با بقیه واقعا جون میگرفت. وقتایی که با دوستاش وقت میگذروند احساس میکرد که بسیار سرزنده است. ولی محله‌ای که شرلی داخلش زندگی میکنه یکی از خطرناکترین مناطق اونجا بود، همونطوری که عقب‌تر هم اشاره کردم.
و خب وقتی که شما تمام مدت زندگی و تایمت رو توی یک محله فقیرنشین و خطرناک و پر از خلاف بگذرونی، اون دارکنس کم کم میاد سمتت و خیلی سخته که درگیرش نشی. کم کم با یک باند خلافکاری به اسم لوس دیابالیکوس آشنا میشه. یه گروه واقعا ترسناک که وقتی اسمشون رو هر کسی میشنید تن و بدنش میلرزید. اما شرلی هیچ ترسی از این گروه نداشت و خیلی سریع باهاشون بر میخوره و خیلی زود بینشون اسمدار میشه. به خاطر چشمای بادومی و اون حالت مرموز و جسورانه‌ای که داشت بهش لقب لاگاتا دادن، یعنی گربه ماده. این اسم هم خیلی به ظاهرش میخورد، هم به رفتارش. شرلی یک زن چابک، بی‌پروا و همیشه آماده حمله بود. اما ما نباید فراموش کنیم که پشت این لقب و قدرت ظاهری و قلدرمی که داره جلوی بقیه در میاره یک زخم تازه وجود داره. در واقع اینجوری بگم بهتره، زخم‌هایی وجود داره که تا میاد خوب شه دوباره روش خراشیده میشه و تازه میمونه. یکی از این اتفاقهایی که باعث شد زخم‌های شرلی همچنان تازه بمونه و خوب نشه سال 2012 بود، وقتی شرلی فقط 16 سالشه. شرلی تجربه وحشتناک رو پشت سر میذاره. توی خیابون منتظر اتوبوس وایساده بود که یه مرد غریبه‌ای بهش نزدیک میشه. شروع میکنه بهش تیکه انداختن، از سر و وضعش تعریف کردن، ولی شرلی اصلا از اون آقا خوشش نیامده بود. هی بهش میگه برو، حالتی که چوس آمدی مزاحم من نشو. اما اون مرد خیلی سمج‌تر از این حرفا بود، گیر داده بود به شرلی و ول نمی‌کرد. یک آقای بسیار بسیار بی‌شخصیتی بود. من همیشه به اینجور مردا میگم مردهای بی‌شخصیت. اصلا کار نداشت که شرلی از من خوشش اومده یا نه. براش فقط این مهم بود که من از شرلی خوشم اومده و اصرار که شماره تلفنت رو بده به من، شماره تلفن من رو بگیر. شرلی از یه جایی به بعد وقتی میبینه هر چی به این آدم میگه برو پی کارت، من نمیخوام باهات صحبت کنم، من نمیخوام شماره تلفنمو بهت بدم، تأثیری نداره و این آدم اصلا انگار که دوست داره خودش رو بزنه به حماقت، دیگه محلش نمیذاره، میگه ولش کن، یه ذره بی‌محلی بکنم میره. اما خب این مرد قرار نبود کوتاه بیاد. وقتی یه ذره با شرلی هی صحبت کرد و دید شرلی بهش محل نمیذاره و اصلا جوابشو نمیده، تصمیم میگیره که از زور و بازوش استفاده کنه. شرلی رو یهو میگیره و شروع میکنه به کشیدنش به سمت یک کوچه و جای خلوت. اون مرد شرلی رو به سمت یه راپله خلوت کشوند. این در حالیه که شرلی داره جیغ میزنه، فریاد میزنه، مقاومت میکنه، اما خب زور اون مرد بیشتره. انتهای اون راهروی خلوت شرلی رو به زور میچسبونه به دیوار، بدنش رو تاچ میکنه، سعی میکنه شلوارش رو پایین بکشه، ولی شرلی همونطوری که عقب‌تر هم ما ازش دیدیم یک زن دیفنسلس نیست، با تمام وجودش فایت بک کرد. اینقدر ضربه های محکم به این مرد میزنه که میتونه بالاخره جلوی تجاوز رو بگیره. وقتی اون مرد میبینه که نمیتونه به هدف کثیفش برسه و نمیتونه تجاوز کنه به شرلی، از شدت عصبانیت گوشی شرلی رو از حالا جیبش یا دستش میقاپه، میدوزه و در میره. شرلی همون موقع بیوقفه میره به اداره پلیس، گزارش این اقدام به تجاوز رو میده، گزارش دزدی رو میده، میگه موبایل من همین آدم دزدیده بود. اما خب عملاً پلیس پیگیری نمیکنه، نه اون مرد رو پیدا میکنه نه هیچ چیزی. از اینجا به بعد توی این خط زمانی هرچی میریم جلوتر، مسیر زندگی شرلی داره روز به روز تیره و تیره تر میشه. 16 اکتبر سال 2013 به جرم دزدیدن تقریبا مثلا $80، حالا من دارم به دلار بهتون میگم، و یه سری وسایل قیمتی که از یک رستورانی دزدیده بود دستگیرش میکنن. توی اون دستگیری وقتی پلیس داشت بدن و کیفش رو میگشت، توی کیفش چاقوی بزرگ پیدا میکنن و ما داریم شرلی رو میبینیم که هر روز داره بیشتر و بیشتر در دنیای بد غرق میشه. وقتی 18 سالش شد، عملاً سقوط آزادش شروع شد. جرم، مواد و الکل، همیشه های بودن، همیشه درانک بودن، شده بودن بخشی از هابیت های روزانش. مجدد دستگیرش میکنن به خاطر حمله به یک نگهبان شبانه. این بار توی وسایلش 9 تا بسته ماریجوانا، یه پایپ، یه ماده مخدر ارزون و خطرناک که مردم بی خانمان و افراد در حاشیه جامعه ازش استفاده میکردن و یه جور مستی مصنوعی و بی اشتهایی براشون میاره، پیدا کردن. چیزی حدود مثلا $1.5 قیمتشه. میدونید خیلی ارزونه، خیلی آسیب زننده است و خب
ماده مخدری که خیلی ارزون باشه دسترسیش برای همه راحته دیگه. از زندگی و لایف استایل شرلی میخوام بیشتر براتون بگم. شبها رو توی موتل‌های ارزون با آدم‌های مختلف میگذروند، آدم‌های گذرا، فقط آدم‌هایی که با هم دیگه سکس می‌کردن و در ازاش شرلی پول قبول می‌کرد، رابطه‌های بدون علاقه، خیلی وقتها آدم‌های خطرناک و متاسفانه بیشتر از قبل درگیر یک زندگی پرهرج و مرج شده. تا اینکه برسیم به 25 اکتبر سال 2017 که الان شرلی 22 ساله شده. زندگیش دیگه الان تبدیل شده به، یعنی کار اصلی شده فروش سکس به مردهایی که خریدار سکس هستن. در کنارش با هم دیگه مواد مخدر مصرف می‌کردن و یک بی‌ثباتی مطلقی واقعا توی زندگی شرلی بود. یکی از همون روزهایی که شب قبلش رو با یک آقای 40 و خورده‌ای ساله از خواب بیدار شده بود گذرونده بود. این آقا صاحب یه مغازه کفش فروشی بود که گهگاهی می اومد و از شرلی سکس خریداری می‌کرد. خب از شب قبل با هم رفته بودن به یک موتل خیلی ارزونی توی مرکز لیما تا با هم سکس کنن. این آقا در ازای سکس پول بده به شرلی و حالا فردا صبحش هم هر کس بره پی زندگی خودش. اون آقا حدود ساعت 6 صبح اتاق رو ترک کرد، اما چون خیلی عجله داشت و میخواست دیرش نشه و خب حالا کسی نفهمه که وای این آدم داره با یک زنی سکس میکنه، یه اشتباه بزرگی کرد. اسلحه کمریشو که کاملا هم پر بود با 12 تا گلوله جا گذاشت داخل کشوی میز موتل. شرلی عادت داشت همیشه قبل از اینکه موتل رو ترک کنه همه جا رو بگرده، چون زیاد دیده بود مردایی که باهاش رابطه برقرار کردن خیلی وقتا مثلا چون دارن خیانت میکنن به یک زنی توی زندگیشون یا متأهل هستن و یا نمیخوان توی محیط کارشون دیر برسن و بقیه غیبت و نبودشون رو بفهمن، با عجله اتاق رو ترک میکنن و این باعث میشه که خیلی اشیایی رو جا بذارن، گاهی اوقات پول، کیف پول و یا گاهی اوقات مثل این بار اسلحه پر. برای همین شرلی همیشه همه جا رو میگشت و چشمش به این اسلحه افتاد. بدون لحظه تردید برش داشت، گذاشتش توی کیفش و موتل رو ترک کرد. چند ساعت بعد مرد میفهمه که اسلحه‌اش رو جا گذاشته، برمیگرده اون موتل دنبال اسلحه‌اش، ولی خب نه از شرلی خبری بود و نه از اسلحه. حالا بریم ببینیم شرلی میخواد چی کار کنه اون روزی رو که یک اسلحه مفت و مجانی هم اومده دستش. شرلی تصمیم داشت که اون روزش رو تا شب با یک پسری بگذرونه به اسم فرانسیسکو یه مرد 31 ساله بود، راننده بود، توی همون محل زندگی میکرد. رابطهشون یه رابطه قدیمی بود، اما یه رابطه پیچیده، پر از قهر و آشتی. گاهی اوقات با هم خوب بودن، گاهی اوقات کامل با هم دعوا میکردن، مدتی از هم خبر نداشتن، ولی خب کامل ارتباط بینشون تموم نشده بود. فرانسیسکو اون شب داشت خونه استراحت میکرد تا اینکه صدای شرلی رو شنید. شرلی توی کوچه وایساده بود و داشت بلند اسمش رو صدا میزد. فرانسیسکو میره دم پنجره، شرلی بهش شروع میکنه اصرار کردن که بیا با هم بریم دور بزنیم، بیا بریم یه چیزی بخوریم، بذاره خوش بگذرونیم. فرانسیسکو میگه حوصله ندارم، تو خونه لش کردم، چیل کردم، نمیخوام بیام بیرون. و شرلی خیلی اصرار میکنه. انقدر اصرار میکنه که بالاخره فرانسیسکو قبول میکنه، از خونه با هم میزنن بیرون و میرن که اولین کار برای خودشون یک بطری رام بخرن. توی راه همونطوری که داشتن میرفتن یه راننده دیگه‌ای که فرانسیسکو هم قبلا این آقا رو میشناخت بهشون رسید و برای چند دقیقه همراهشون شد. بهش نوشیدنی تعارف کردن، نخورد، اما خیلی زود به خاطر رفتار تاکسیک این آقا فضای بینشون مسموم شد. چرا؟ چون این آقا شروع میکنه به اذیت کردن و متلک انداختن به شرلی. تیکه های بدجور مینداخت، شوخی های جنسیت زده میکرد، رسما به اندام شرلی متلک مینداخت. و میدونید محیط های واقعا حال به همزنی که فکر میکنم تمام ما زنها غافل از این که توی محیط خوب بودیم یا توی محیط بد، با آدم های محترم بودیم یا با آدم های نامحترم، حداقل 10-15 بار این چیزها رو تو زندگیمون تجربه کردیم. حداقل. خیلی دارم کم میگم، خیلی. شرلی هی سکوت میکنه، هی هیچی نمیگه، هی خودشو میزنه به اون را، چون تو این فاز و حالا هوا نبود که با اون آدم لاس بزنه و اصلا از اون راننده خوشش نمیومد. اما خب اون مردم از رو نمیرفت و ادامه میداد به تیکه انداختن. و از جایی به بعد شرلی همچین حالتی بود که خستم کردی و دستشو میکنه تو کیفش و اون تفنگ رو در میاره به قصد شلیک کردن و ماشه رو هم میکشه. یعنی واقعا میخواست این مرد رو بکشه.
اما حالتی که انگار اسلحه گیر کرده بود تیری شلیک نمیشه. با عصبانیت اسلحه رو پرت میکنه زمین، بعد دوباره اسلحه رو بر میداره و این در حالیه که اون مرده و فرانسیسکو وایسادن و هم یه ذره مثلا ترسیدن، هم دارن هر میخندن. بعد از اینکه شرلی اسلحه رو پرت میکنه انگار حالا هر گیری داشته رفع شده. دیدید ما ایرانی‌ها وقتی ریموت کار نمیکنه ضربه میزنیم بهش کار میکنه، دقیقاً همچین حالتی. اسلحه رو از روی زمین بر میداره، 2 تیر شلیک میکنه و خب از اونجایی که تیراندازی خوبی نبود، اصلا تیراندازی بلد نبود، خوشبختانه این 2 تیر نمیخورن به کسی و میخوره این بر اون بر. اما خب اون مرد تخم مرغاش ترک برمیداره و میفته زمین و وحشت میکنه، چون میدونید واقعا فکر نمیکرد که شرلی بخواد جداً شلیک کنه. تا اونجا اینجوری بود که اوی چه دختر کیوت گوگولی، یه ذره باش لاس بزنم، یه ذره لاس خشکه بزنم، ولی شاید این لاس خشکه تبدیل شد به لاس تر یا هرچی، شاید پا بده، شاید بگیره، شاید از من گوسفند خوشش بیاد. اما شرلی یهو جلوش وایساده بود و داشت تیراندازی میکرد. همینطوری که وحشت زده داشت فرار میکرد، التماس میکرد به شرلی که تیر نزن، اسلحه رو بذار کنار. و شرلی خیلی ریلکس، واقعا مثل این فیلم‌ها که مثلا انگار طرف 200 ساله داره تیراندازی میکنه، وایساده بود و داشت این مرد رو نگاه میکرد. میدونید یه حالتی که انگار هیچ اتفاقی نیافتاده و این خیلی عجیبه. برای چی میگم؟ نمیدونم چند تا از شما تجربه مثلا حالا تیراندازی رو داشتید یا نه. شما حتی وقتی توی تمرین تیراندازی هم که میرید، جایی که کاملا سیفه، جایی که مثلا حالا به اصطلاح مربی وجود داره و همه چیز محافظت شده است، برای اولین بار که تفنگ رو میگیرید دستتون و شلیک میکنید، همون صدای بلند تیراندازی، میدونید همون حسی که شما یک اسلحه دستت گرفتی و داری شلیک میکنی، باعث میشه که واقعا استرس بگیری، در حالی که شما به یک شخص شلیک نمیکنی، شما داری مثلا به یک شی، به یک هدف شلیک میکنی. اما همون اولین بار شلیک باعث میشه شما تپش قلب بگیری، استرس بگیری، یک هیجان، ترس، استرس، اینا همه میاد سراغت. و حالا شرلی داره برای اولین بار شلیک میکنه، توی این موقعیت وایساده و به یک هدف شلیک نمی‌کرد. یعنی هدف منظورم به یک شی، به یک جسم شلیک نمی‌کرد، به یک انسان می‌خواست شلیک کنه و اصلا نترسیده. انقدر رفتار شرلی عادی بود که فرانسیسکو فکر کرد شرلی داره شوخی میکنه، یعنی از قصد جوری شلیک کرده که تیر به این آدم نخوره و این آدم فرار کنه بره. البته این رو هم باید در نظر بگیریم فرانسیسکو هم توی یک محیط و محله بزرگ شده که خیلی براش عادیه که هر کسی از هر کس دیگه خوشش نمیاد تفنگشو دراره و شلیک کنه. ریلکس بودن فرانسیسکو، ریلکس بودن شرلی با هم دیگه جمع میکنیم اینا رو با هم، مساویه با ادامه دادن خوشگذرونی شبانشون. میرن چند تا کوچه جلوتر، فارغ از این که تا چند دقیقه پیش اقدام به قتل انجام داده بود شرلی، و چشم شرلی به یک آشنایی میخوره، به یک پسری. یه پسر 21 ساله به اسم دیگو الکس که همه توی خیابونا به اسم چامبو صداش میکردن، یعنی اسم هنریش چامبو بود و خب ما هم چامبو صداش میکنیم. یه رپر و دیجی محلی که توی کلاب های کوچیک اجرا میکرد. شرلی به فرانسیسکو میگه که من اینو میشناسم، چامبو خیلی قشنگ موزیک پلی میکنه، بیا با هم بریم یه سلامی بهش بکنیم. بیکار بودن دیگه، رفته بودن واسه خودشون دور این ور اون ور دنبال سوژه بودن. وقتی که با چامبو شروع میکنن صحبت کردن، چامبو هم شروع میکنه با چرب زبونی و یک لحن فلرتی با شرلی حرف زدن. و خب شرلی همین چند دقیقه پیش داشت همچین چیزی رو تجربه میکرد و در انتها منجر شد به تیراندازی به اون آدم و حالا تیرش به هدف نخورده بود، وگرنه واقعا میخواست بکشه اون یارو رو. الان دوباره چامبو داره این کارو میکنه و شرلی خیلی بدش میاد، اخ میکنه، عصبانی میشه، خیلی رک به چامبو میگه که من دوست ندارم اینجوری با هم صحبت کنیم، میدونی چیه، اصلا دوست ندارم گفتگومون رو ادامه بدیم. ولی چامبو چسبیده بود بهشون. حتی از فرانسیسکو یه لیوان میخواد تا منم باهاتون این مشروب خوردن رو ادامه بدم. گفت که منم میخوام جوین شم، ستایی دور هم مشروب بخوریم. فرانسیسکو چامبو رو نمیشناخت، شرلی چامبو رو میشناخت دیگه و یه ذره بدش میاد از این اصرار و پافشاری که چامبو داشت میکرد که خودشو بچسبونه به این دوتا و بیاد ستایی با هم مشروب بخوریم و ستایی ما خیلی رفیقیم. بدش میاد و بهش میگه که ببین برو. ولی خب چامبو شروع میکنه به فوش دادن، شروع میکنه به تحریک کردن فرانسیسکو. میدونید از این فضاهایی که طرف مثلا مرد پسر رونو که پاش وای میسه میگه چیه دیدید فکر کنم، حالتی که من مگه دارم چی کار میکنم، نمیدونم، قلدر بازی دیگه، قلدر بازی که تو مردا خیلی زیاده. فکر میکنم صدای چارلی تو مایک افتاد. anyway این پرو بازی در میاره، اون پرو بازی در میاره، با هم دعواشون میشه
و این دعوای لفظی و فش و فشکاری تبدیل میشه به یک درگیری فیزیکی، در حدی که با هم دست به یقه میشن، میافتن رو زمین و خب وضعیت دعواشون خیلی بدجور بود و شرلی دوباره میره سراغ کیفش، اسلحه‌ش رو از تو کیفش در میاره و 2 تا شلیک میکنه. شرلی میگه قصد نداشتم به کسی شلیک کنم، فقط میخواستم دعوا رو تموم کنم، ولی چامبو افتاده بود زمین. 2 تا گلوله توی قفسه سینه‌اش فرو رفته بود و یک دفترچه ترانه‌ای داشت که هنوز توی دستش بود و غرق در خون بود. شرلی سریع دست فرانسیسکو رو گرفت و گفت که باید بریم، باید اینجا رو ترک کنیم، باید کرایم سین رو ترک کنیم. با عجله میرن سمت خونه‌شون، جلوی در وایساد، سمت خونه شرلی. برادر کوچکترش رو صدا زد، چند بار صداش زد، برادرش جواب نداد. وقتی دید برادرش جواب نمیده، یه تیر هوایی زد، شلیک کرد رو هوا، حالتی که انگار اسباب بازی دستش ازمون اسلحه است. چند لحظه بعد برادرش بدو اومد، فهمید شرلی جلو در وایساده، یه ذره پول میخواست و خب برادرش بهش پول میده، یه چیز هولوش $30 و قرار بودش که برن به یک هاستلی با فرانسیسکو و شب اونجا بمونن، مثل خیلی مواقع دیگه ای که میرفت هاستل، میرفت موتل های مختلف شرلی. ولی شرلی یهو نظرش عوض میشه و میگه که من خیلی گشنمه، بریم اول یه چیزی بخوریم. عزیزم گشنه‌ای؟ حس نمی‌کنی همین چند دقیقه پیش یکی رو کشتی؟ حس نمی‌کنی باید حس‌های دیگه‌ای بجز گشنگی داشته باشی؟ فرانسیسکو میگه اوکی باشه، بریم یه چیزی بخوریم و الان هولوهوش ساعت 1 شبه. تو همون کوچه پس کوچه های آشنای محلشون داشتن راه میرن سمت یک خیابونی به اسم سانتا روسا، جایی که پر بود از رستوران‌های چیفا، یعنی غذاهای ترکیبی چاینیز اسپانیشی، همچین حالتی. شرلی و فرانسیسکو وارد یه رستورانی میشن، 2 تا بشقاب غذا سفارش میدن، از این برنج سرخ کرده معروفا. حالا نمیدونم خوردی یا نه، من خودم خیلی دوست دارم. بگی تو چی دوست نداری؟ تو کوفتم جلوت باشه میخوری انقدر شیکمویی. آره خلاصه همچین غذایی سفارش میدن، ولی هنوز درست و حسابی غذا رو نخورده بودن، تصمیم میگیرن برن، یعنی هنوز بیشتر بشقابشون پر بود. میدونید اینجا چی افتادم؟ تو این فیلم‌ها دیدین مردم میرن رستوران یا حالا سر میز غذا، یه بشقاب غذا جلوشونه یا غذاهای مختلف جلوشونه، از این غذاها که آدم میبینه دهنش آب میفته. بعد بازیگره با غذا بازی میکنه، هیچی ازش نمیخوره، یا مثلا یهو سر میز غذا حرفهای بسیار مهم و 20 سال راجع به این موضوع با هم صحبت نکردن، حالا الان سر میز غذا یهو باید این صحبت مهم رو بیارن وسط. بعد دعواشون میشه، اشتهاشون کور میشه، غذا رو ول میکنن میرن. یعنی من توی این صحنه ها اینجوری هم که بخور اون غذا رو، بخور اون لامصب و خوشمزه است. اصلا چرا دم غذا بحث میکنید؟ چرا غذا رو نصف ول میکنید؟ الانم این صحنه، این تیکه پرونده منو یادم میشه صحنه های تو فیلم ها انداخت. یعنی من انقدر غذا خوردن برام مهمه که یک قانونی توی خونم گذاشتم بین خودم و پارتنرم و مهمونهایی که حالا مثلا ممکنه برای صرف غذا یا هر چیزی بیان خونم، اونم اینه که سر میز غذا بجز شوخی و خنده و خاطره های قشنگ کسی حق نداره حرف مهم و جدی بزنه. و بله این واقعا قانون خونه منه. حرف های ناراحت کننده، حرف های سیاسی، حتی هر موضوع مهمی که میدونید سر میز غذا نباید زده شه تو خونه من. Me lose my appetite? Hell no. I'm literally obsessed with food. Back to the case. غذاشون رو نصف ول میکنن، نصفه که چه عرض کنم بیشتر غذاشون مونده بود و وقتی میخواستن از رستوران خارج شن، دومینگا که یکی از صاحبهای رستوران بود بازوی شرلی رو گرفت و در رستوران رو قفل کرد با یه حالتی که عزیزان مفخور چک صورت حسابو بدید بیا تصفیه نکردید. حالا فکر نکنید چک گرون شده بود، نه، یه چیز هلوش $1.5 بود. فردی شوهر دومینگا که آشپز رستوران هم بود اومد نزدیکشون و با احترام بهشون یادآوری کرد که باید حساب کنید غذایی که خوردید. شرلی خیلی بی‌حوصله و بی‌تفاوت جواب داد بهشون که ما غذا خوشمون نیومد، غذا به اندازه کافی مرغ نداشت، ما نتونستیم غذامون رو کامل بخوریم، برای همین ما نباید پولی حساب کنیم. و من الان فهمیدم چرا غذاشون رو کامل نخوردن. اوکی. گفتن میریم یکم از این غذا میخوریم تو این رستورانه، بعد میگیم خوشمون نیومده، پول نمیدیم، میایم بیرون. با مثلا حالا 3-4 تا رستوران اینجوری بریم چوسه غذاهای مختلف بخوریم، خب حل دیگه، سیر شدیم. ای ناقلاهای بچه زرنگ بازی. آره
فردی با خونسردی بهشون گفتش که غذایی که شما دلتون میخواست مرغ بیشتری داشته باشه توی مثلا حالت سفارش ویژه است و خب شما یه چیز دیگه اشتباه اوردر دادید. ولی هنوز جملهش تموم نشده بود. خیلی مؤدبانه داشت این موضوع رو توضیح میداد که تو منیو باید این چیزو انتخاب میکردین و نه فلان چیزو. هنوز جملهش تموم نشده بود شرلی دست کرد توی کیفش. حالتی که انگار میخواد پول در بیاره. اما توی کیف شرلی چیه؟ از سر شب دهن ما رو سرویس کرده هی دست میکنه تو این کیفش چی در میاره؟ اسلحه. بدون اینکه حتی یک کلمه حرف بزنه اسلحه رو از کیفش در میاره، درست به سمت سر فردی نشونه میگیره و خیلی دقیق شلیک میکنه. گلوله مستقیم از سر فردی رد شد، از پشت سرش خارج شد و خورد به دیوار پشتی. فردی همونجا جلوی چش همه افتاد زمین و رستوران خلوت نیست، خالی نیست. آدم‌های دیگه‌ای هم توی رستوران نشستن در حالی که اسکریم و شاک مردم رستوران رو پر کرده بود. شرلی و فرانسیسکو اسلحه به دست، اسلحه رو جلو میگیرن سمت جمعیت، واقعا مثل این فیلم‌ها، و میگن که تکون نخورید، داد نزنید. خب خیلی ها از ترس جونشون که دوباره یه شلیک دیگه اتفاق نیفته به اونها تیری نخوره ساکت وای میسن و شرلی و فرانسیسکو طوری رستوران رو ترک کردن که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. با اینکه درست چند دقیقه قبل یک مرد جوان در مقابل چشماشون جون داد، بدون هیچ عجله‌ای از اون صحنه وحشتناک از یک رستوران چیل محلی که الان زمینش پر از خون بود زدن بیرون و رفتن تا به ادامه خوشگذرونی شبانه‌شون برسن. فردی رو به بیمارستان منتقل کردن ولی دیگه خیلی دیر شده بود و هیچ نشونه‌ای از حیات نداشت. فردی خیلی جوان بود، فقط 27 سالش بود. 4 سال قبلتر اومده بود لیما، از یک شهر خیلی کوچیکی اومده بود لیما به امید موقعیت‌های بزرگتر، درآمد بهتر. یه رستوران کوچیک با همسرش اجاره کرده بود تا بتونن با همدیگه خرج زندگی خودشون، دختر 8 سالشون و چند تا از اعضای خانواده فردی از جمله خواهر و برادراش رو تامین کنن. ساعت حدود 5 صبح شده که شرلی و فرانسیسکو به یه هاستل میرسن. میخواستن ادامه شبشون رو توی اون هاستل بگذرونن. شرلی هزینه اتاقو پرداخت میکنه، با هم رفتن طبقه بالا، سکس میکنن، میخوابن. ولی 2 ساعت بعد وقتی که شرلی کامل عمیق توی خواب فرو رفته، فرانسیسکو یواشکی از اتاق میزنه بیرون. اول میره خونش، بعد پشیمون میشه، میبینه خوابش نمیبره، اوکی نیست، فکرش درگیر شده بود و مستقیم راهی اداره پلیس میشه. تمام اتفاقات اون شب رو به پلیس میگه. اون تیراندازی اولیه به اون پسر دیجی، بعدش تیراندازی که توی اون رستوران اتفاق افتاده و تبدیل میشه به یک شاهد کلیدی در این پرونده. با این حال نقش همدست بودنش در جنایت هم غیر قابل چشم پوشیه. پیش پوشی چی داشتم میگفتم؟ آره بخوام خیلی ساده بگم نمیشد بی خیال این شد که این آدم هم دست داشته توی قتل. و ببینید شرلی راحت واسه خودش خوابیده. دقت کنید، راحت خوابیده. لامصب من یه بار تصادفی با موتور داشتم میروندم، بعد خیابون بارونی بود، شب بود، اصلا میدونید دید نداشتم درست حسابی، هلمت گذاشته بودم، رو هلمتم قطره‌های بارون ریخته بود. همونجوری که داشتم میرفتم یه قورباغه رو له کردم. اوکی، بعد تا ماها وقتی پشت موتور میشستم یه حالت تهوع میگرفتم، یاد این اتفاق میافتادم. از عذاب وجدان داشتم میمردم. تازه هنوز مطمئن نیستم که آیا واقعا 100% من اون شب یک قورباغه رو له کردم یا یه چیزی بود من توهم زدم. بعد تو 2 نفر رو پشمک کشککی کشتی و گرفتی تخت خوابیدی؟ به خاطر همکاری فرانسیسکو ماموران موفق شدن ساعت 9:30 صبح شرلی رو درست وقتی که داشت از اون هاستل چک اوت میکرد دستگیر کنن و شرلی کاملا سورپرایز شده بود. اصلا تصور نمیکرد کسی که شب رو کنارش گذرونده بود الان پشتشو خالی کرده. البته خود فرانسیسکو هم دستگیر شده ها، حالا سوای این که توی 2 تا قتل مشارکت داشته. چون ببینید تو اگر واقعا نیتت خیر بود همون قتل اول رو باید میرفتی گزارش میدادی. تو قتل اول رو هیچی نگفتی، قتل دوم رو اومدی داری میگی. ولی حالا اصلا تمام اینا به کنار، خودش هم سابقه سرقت مسلحانه داشته، اصلا پلیس دنبالش بوده سر یه سری جرائم حالا مثلا ریز و درشت دیگه و خب برای همین اون رو هم دستگیر کردن. اینجوری نیست که رفته حالا شرلی و لو داده و لا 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 برگشته خونش. میرن برای بازجویی اولیه.
و فرانسیسکو بسیار مضطرب بود. خیلی استرس داشت. حرفاش رو با تردید میزد، مدام من و من میکرد. و خب فکر میکنم طبیعیه دیگه. شما وقتی به جرم قتل، حالا مشارکت در قتل، قتل عمد، غیر عمد، whatever، نشستی جلوی پلیس و داری حرف میزنی، طبیعتاً به من و من میافتی. اون چیزی که طبیعی نبود رفتار شرلی بود. شرلی کاملاً بی احساس، خونسرد و بی‌رحم نشسته بود جلوی پلیسا. خیلی راحت و با دیتیلز کامل همه چیز رو برای پلیسا توضیح میده که اون شب دقیقاً چه اتفاقایی افتاد. اما مدعی میشه که نمیدونم چرا اصلا این کارا رو کردم. میگه که مموریم کاملا مبهمه، چون من تحت تاثیر دراگ بودم، من درانک بودم، مشروب خورده بودم و اصلا حواسم به کارهایی که میکردم نبوده. اما اون چیزی که بیشتر از همه مأمورا رو شاک کرد جوابش به این سوال بود که ازش میپرسن آیا پشیمونی؟ و جواب شرلی چی بود؟ خیلی راحت میگه نه. حتی ماجرای شلیک به چامبو رو شوخی میدونه. میگه که من داشتم شوخی میکردم، میدونید اوضاع از کنترلم خارج شد، نمیخواستم بکشمش. میگه حس میکردم توی یه حالت خلسم، انگار هیچی از اتفاقاتی که داشت میافتاد برام واقعی نبود و دست خودم نبود. میگن خیلی خوب اوکی، اون شوخی بود، اون بلا بلا بلا. در رابطه با قتل فردی چی؟ فردیو چرا کشتی؟ و راجع به قتل فردی هم همینقدر بی تفاوت و بی احساس بود. یه جواب کلی و مبهم داد و جوابش خیلی برای من عجیب بود. میگه که راجع به فردی هم نمیدونم اصلا حس پشیمونی دارم یا نه. میدونید چرا؟ آخه من که اصلا طرفو نمیشناختم. بهش میگن اگه الان خانواده فردی بیان جلوت وایسن چی بهشون میگی؟ و با یه لحن بسیار بسیار سردی میگه نمیدونم، چیزی خاصی برای گفتن ندارم، بهشون میگم پسرتون مرده. با اینکه هیچ نشونه ای از پشیمونی توی چهرش دیده نمیشد، ولی یه چیزی برای پلیس ها عجیب بود و ذهنشون رو درگیر کرده بود. اون هم موضوع ظاهر شرلی بود، به خاطر رفتار خودش. یعنی چی؟ ببینید اصلا نگران این نبود که من چه حرفایی دارم به پلیس میزنم. من 2 آدم رو کشتم. من یه ذره ایموشن از خودم به خرج بدم، نشون بدم. شاید بعدها تمام اینا بر علیه خودم توی دادگاه استفاده شد. اصلا نگران این چیزا نبود. به جاش بسیار زیاد نگران ظاهرش بود. نگران این بود که توی فیلم‌های بازجویی چجوری دیده میشه، آیا قشنگه، آیا قشنگ نیست، لباسش خوب باشه، قیافش خوب باشه. و خیلی عجیبه. نمیدونم، شاید هم موضوع عجیبی نباشه، شاید فقط صرفا برای من عجیبه، چون بالاخره خب هر کس گاهی اوقات با زاویه دید خودش به دنیا راجع به مسائل صحبت میکنه و من خودم اینطوریم که خیلی وقتا از خونه میخوام بذارم بیرون، شبیه هوملسا میزنم بیرون. نگاه نکنید اینجوری جلوی دوربین یوتیوب میشینم، جورابو میکشم رو شلوارم، یه دونه این پتو چیزا مثلا انداختم رو خودم، میرم خریدام میکنم میام. و یه ذره برام عجیبه که چرا تویی که 2 قتل انجام دادی الان باید انقدر ظاهرت برات مهم باشه؟ رفتارهای عجیب دیگه هم داشت به جز این موضوع. مثلا وسط بازجویی میگه که من گشنمه و غذای ساده هم نمیخواست. میگه اگه میخواید بیشتر براتون صحبت کنم و همه چیزو بگم باید مثلا یه غذای درست حسابی بیاری، یه غذای خاصه، غذای اسپشیال اوردر میده. حتی یه جایی فرانسیسکو رو مسخره میکنه که خب گفتیم فرانسیسکو واقعا ترسیده بود دیگه، خیلی استرس داشت توی بازجوییاش. مسخرهش میکنه، با خنده بهش میگه که من 6 تیر شلیک کردم، تو ترسیدی؟ همین خونسردی و جزئیاتی که بی هیچ تردیدی تعریف میکرد مهر تأییدی بود بر این فرضیه که اگر این زن دستگیر نمیشد قتلاش ادامه پیدا میکرد. با تمام اعترافات و شواهد سنگینی که بر علیه شرلی وجود داشت، شرلی رسما متهم شد و پرونده برای محاکمه به دادگاه فرستاده شد. اولین جلسه دادرسی مقدماتی برگزار شد. جلسه حدود 3 ساعت طول کشید. در نهایت قاضی گفتش که شرلی و فرانسیسکو باید به مدت 9 ماه توی بازداشت بمونن، نمیتونن با وثیقه آزاد شن تا دادستانی فرصت داشته باشه مدارک بیشتری جمع کنه. توی این جلسه خانواده چامبو هم بودن، مصمم بودن که ثابت کنن شرلی اون شب کاملا آگاه بوده و با آگاهی کامل این تیراندازی رو انجام داده. میدونید میترسیدن که وکیل شرلی بیاد روی این موضوع فوکوس کنه که شرلی مست بوده، گیج بوده و با تکیه بر این موضوع مسئولیت کیفریش رو کم کنن. شاهدهایی هم که توی رستوران بودن، همون رستورانی که قتل فردی اتفاق افتاده بود، همه با اطمینان توی دادگاه حاضر شدن و گفتن که نه، این 2 هیچ علائمی، هیچ مشخصاتی از مستی رو تو خودشون نداشتن.
چون اگر واقعا درانک بودن طبق قوانین اون رستوران، مثلا وقتی میدیدن که یک نفر مسته، قبل از اینکه غذا رو براش بیارن صورت حسابو براش میآوردن و میگفتن اول باید پرداخت کنی. خب یه سری از رستوران‌ها این مدلیه که حالا مثلا بیشتر فست فودا این مدلیه که شما اول باید صورت حسابو پرداخت کنی بعد غذا برات میاد. اکثر رستوران‌ها این مدلیه که شما اول غذا رو میخوری بعد بهت چک رو میدن. اما این رستوران این مدلی بود که اگر کسی مست بود یا حالا میدیدن مثلا سر و وضع خیلی خیلی نادرستی داره، اول براش چک رو میآوردن بعد غذا. ولی چون این دو نفر کاملا نرمال بودن، رفتارشون نرمال بود، هیچ نشونه‌ای از مستی وجود نداشت، غذا رو براشون آوردن. پس نمیتونن ادعا کنن که ما خیلی مست بودیم، ما نمیفهمیدیم. بریم به سال 2018، 1 سال از این جنایت ها گذشته. جلسه جدیدی در قالب ویدیو کنفرانس از داخل زندان برگزار میشه. قاضی ها از شرلی پرسیدن که ببین میخوای از روند محاکمت یه ذره کم کنی، محاکمت سریعتر برات اتفاق بیفته. یعنی چی؟ یعنی اگر گناهش رو بپذیره میتونه با کاهش مجازات مواجه شه. شرلی هم قبول کرد، توی دادگاه اعتراف کرد، همه اتهام‌ها رو پذیرفت و مسئولیت کامل تمام کارهاش رو به عهده گرفت. خب اینطوری به نفع دادگاه هم بود دیگه، تا اینکه شرلی اعلام بیگناهی کنه، بعد حالا چندین و چند سال هی قاضی بره بیاد، هیئت منصفه، حالا نمیدونم هیئت منصفه هست یا نه توی سیستم قضاییشون، باید چک کنم الان. ولی حالا چند سال این دادگاه ها کش پیدا کنه و بعد بگن که آره شرلی مثلا مجرمه. تو بیا از همون اول قبول کن این جرم ها رو انجام دادی، روند و هزینه دادگاه ها رو کم کن، وقت ما رو هم نگیر، ما هم به تو یک تخفیف کمی میدیم. از اون طرف گزارش روانشناسی قانونی درباره وضعیت روانی شرلی هم ارائه شدش. روانشناس تشخیص داده بود که شرلی دچار اختلال رفتاریه، اختلالی که معمولاً با سایکوپاتی یا همون اختلالات روانپریشانه مرتبطه. توی گزارش این روانشناس به وضوح به نبود حس پشیمونی، ناتوانی در درک گناه و ناتوانی در تشخیص درست از غلط اشاره شده بود. روانشناسا این موضوع رو هم گفته بودن که شرلی با وجود اون ظاهری که از خودش درست کرده که من خیلی خود ساختم و مغرورم و ککمم نمیگزه، اتفاقاً عزت نفس بسیار پایینی داره و تمام این رفتارها یک قالبیه، یک مسکیه برای پوشوندن این ضعف درونیش. حالا دختر یه چند تا نکته راجع به سایکوپت ها هستش که گذاشتم آخر ویدیو بگم وقتی پرونده تموم شد، که اگر دوست دارید بشنوید آخر ویدیو رو از دست ندید. ببینید شرلی الان که دستگیر شده اصلا احساس این رو نداره که من یک آدم مجرم مثلا چه قاتل فلانم. برعکس احساس میکنه یک سلبریتی شده، احساس میکنه استار شده. چرا؟ تقصیر رسانه هاست. یعنی واقعا نمیتونم بگم رسانه ها بی تاثیر بودن. انقدر این اخبار رو پوشش میدن، انقدر میگن دختر زن جوانی که 2 نفر را اینجوری کش اونجوری کرد، بهش لقب های خفن میدن و اصلا واقعا انگار یک سلبریتیه که خود شرلی هم خوشش اومد و بیشتر از قبل دنبال توجه و شهرت میگشت. میدونید برای خیلی ها اصلا مهم نیست که شهرتی که دارن به دست میارن شهرت خوب باشه یا بد، فقط مهم شهرت باشه. و فراموش نکنیم اتفاقا همچین اسمی توی محفل افراد خلافکار پوینته. شرلی حالتی بود که بدنام شدن من برام نوعی پیروزی به همراه داره بعدها که از زندان آزاد شدم یا اصلا حتی تو خود زندان. اون زمانی که شرلی رو دستگیر کردن یه سری آزمایش هم ازش گرفتن برای اینکه بتونن مشخص کنن زمانی که داشت این جرم ها رو مرتکب میشد واقعا مست بوده یا نه. کارشناسا آزمایش‌های سمشناسی انجام میدن و اگر طبق قانون ثابت بشه که اون فرد تحت تأثیر شدید الکل یا مثلا مواد مخدر بوده، ممکنه تا 50% تخفیف بگیره توی مجازاتش، توی حکمی که میخوان بهش بدن. اما خب جواب آزمایش منفی بود، یعنی هیچ اثری از الکل یا مثلا مواد مخدر آنچنانی توی خونش وجود نداشت و شرلی کاملا هوشیارانه این قتل‌ها رو انجام داده. خب همین یه جواب ساده کل ماجرا رو تغییر میده برای حکم شرلی. اتهام اولیه manslaughter تبدیل میشه به aggravated homicide، یعنی
قتل غیر عمد تبدیل میشه به قتل عمد. خب قطعا خیلیاتون میدونین، الان من خیلی کوتاه توضیح میدم برای دوستانی که شاید تازه وارد چنل شده باشن. تفاوت اصلی این دوتا اتهام توی میزان نیت و عمدی بودن مثلا اون قتله. قتل غیر عمد یعنی بدون نیت قبلی، ولی قتل عمد همراه با یعنی حکمش اینجوری بود: قتل عمد همراه با شرایط خاص، یعنی این آدم با آگاهی، نیت و با خشونت بالا این قتل ها رو انجام داده و خب این مجازات خیلی سنگین تری داره. البته من تو پرانتز چیزی بگم، این بخش خشونت بالا شما از قبول ندارم، نه اینکه بخوام طرف شرلی رو بگیرم، به هیچ عنوان ما برای قاتل ها فقط هیت میذاریم، اما اینقدر مردهای دیگه و نادر انگشت شمار زنهای دیگه، حالا مثلا قاتل‌های سریالی یا کسایی که تک قتل انجام دادن، میزان خشونت توی قتل‌ها توشون زیاد بوده که به تیراندازی نمیشه گفت خشونت بالا. میدونید لولو بردن بالا. مثلا اون کسی که یه زنی رو میکشه، تیکه تیکش میکنه، نصف بدنشو اینور قایم میکنه، نصف بدنشو اونور، نصف بدنشو هم باش املت درست میکنه، خشونت قتلش بالاه. بعد کسی هم که تیراندازی کرده خشونت قتلش بالاه. یه ذره میک سنس نیست برای من. anyway در نهایت شرلی چه حکمی میگیره؟ 25 سال زندان. همینطور موظف بود که به خانواده قربانی ها غرامت مالی پرداخت کنه. حالا این غرامت پرداخت کردن چجوریه؟ مثلا میتونه به صورت پول نقد غرامت بده به خانواده ها، یا یه سری از اموال سرقت شده رو برگردونه، و یا حتی خدمات اجتماعی اجباری انجام بده. دیگه خانواده مقتولین باید تصمیم بگیرن که کدوم رو از شرلی میخوان. بر اساس حکمی هم که گرفته، شرلی تا اکتبر سال 2043 واجد شرایط آزادی نخواهد شد. در رابطه با فرانسیسکو، خب گفتیم بابت همدستی در قتل و یه سری جرم‌های دیگه که انجام داده بود و پلیس اصلا دنبالش بود هم دستگیر شده دیگه. اما حکمی که بهش دادن کلاً دادگاهاش اصلا پوشش خبری قوی نداشته. برای همین من اصلا نتونستم پیدا کنم که به فرانسیسکو چند سال و چقدر حکم میدن. برای خانواده قربانی ها خیلی این اتفاق سخت بود، به خاطر اینکه حالا سوا اینکه عزیزشون رو از دست دادن، این بی‌تفاوتی، این بی‌احساسی شرلی براشون واقعا سنگین بود. اما شرلی از این قاتلینیه ما دیدیم هر از گاهی تو پرونده های جنایی که بعد از اینکه زندان هم میفته قرار نیست داستانش تموم شه و یه سری داستانهای دیگه به همراه داره. یکی از داستاناش چی بود؟ مادر شرلی ساندرا رو به جرم قاچاق یک گوشی تلفن همراه برای دخترش به زندان دستگیر میکنن. چند سالی زمان میگذره، همه کم کم داشتن اسم شرلی رو فراموش میکردن. شرلی و لقب بدنامش لگاتا یا همون گربه ماده داشت از تیتر روزنامه ها و سایت ها و اخبارها حذف میشد، تا اینکه دوباره با یک تیتر جنجالی برمیگرده و همه رو شاک میکنه. تلاش شرلی برای فرار از زندانی با امنیت بالا. شرلی با چند تا زندانی دیگه با هم نقشه فرار طراحی کرده بودن، مدت‌ها روش کار کرده بودن، انجامش داده بودن، یه سری مسیر و راههای مخفی برای خودشون درست کرده بودن. اما خب یکی از مامورها توی زندان متوجه شده بود و نقشه‌شون شکست خورده بود. بعد از این اتفاق شرلی رو منتقل میکنن به یک زندانی با امنیت بسیار بالاتر و خب بقیه همدستاش هم به زندانهای مختلف منتقل میکنن که هیچ کدوم پیش هم نباشن. اما خب چون مغز متفکر این فرار شرلی بود، زندانی که میفرستنش از همه بدتر بود. اما حتی پشت میله ها هم شرلی هیچ نشونه ای از پشیمونی نشون نداد. توی فیسبوکش نوشته بود که قوی تر از قبل برمیگردم. انگار که میدونید دنبال اینو قهرمان بازیه. حالا قطعا براتون سوال پیش میاد که مگه زندان نیست؟ فیسبوک از کجا؟ شرلی تونسته بود از طریق یک گوشی قاچاقی خیلی راحت به فیسبوک دسترسی پیدا کنه و پست بذاره. خب این چیزا که اصلا توی زندان ها، مخصوصا چنین مناطقی که ما صحبت میکنیم ازشون، عجیب نیست. سوای اون مادرش هم یه بار دستگیر شده بود به خاطر اینکه داشت گوشی قاچاقی برای دخترش میبرد دیگه. پس معلوم نیست شرلی کلا تو تایمی که زندان بوده و هست چندین و چند بار به گوشی دسترسی داشته و ما نمیدونیم. با وجود جنایت‌های کاملاً بی‌معنی بی‌دلیلش، زندگی‌هایی که الکی نابود کرد، پرونده شرلی به یه سری شوخی و میم‌های اینترنتی تبدیل شد و این خیلی برای من ناراحت کننده است. به چی می‌خندید؟ کجای یک قاتل خنده داره؟ بعضی‌ها شرلی رو توی فضای مجازی تحسین می‌کردن، مخصوصاً به خاطر ظاهرش، بدون اینکه به خشونت بیرحمانش توجه کنن. مثل همیشه
چند لحظه راجع به مقتولینمون صحبت کنیم با هم و یادشون رو زنده نگه داریم. فردی مردی 27 ساله بود، یه مهاجر سخت کوش که برای تأمین زندگی همسر، دختر 8 سالش و خانواده بزرگش از شهرستانی به لیما اومده بود. کسی که تمام رویاهاش توی یه رستوران کوچیک خلاصه شده بود. با دستای خودش غذا میپخت، با عشق به مشتریها غذا میداد، اما به جای تشکر با یه گلوله بی صدا افتاد زمین. چامبو یه جوون 21 ساله بود که رویاهای بلند داشت. یه دیجی خیابونی با یه دفترچه‌ای پر از ترانه. پسری که میخواست دیده بشه، شنیده بشه و بدرخشه. اما به جای نور صحنه سهمش شد تاریکی یه شب با گلوله. پرونده امروز تقدیم به اونایی که فقط میخواستن زنده باشن، دوست داشته بشن و آینده‌ای بهتر برای خودشون بسازن. اگر فقط برای شنیدن پرونده اومده بودید، مرسی تا اینجا همراهیم کردید. دمتون گرم. قدردان حمایت هاتون هستم. اگر که چنل رو هنوز سابسکرایب نکردید، از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر زنگوله کنارش رو روشن کنید، وقتی من ویدیو جدید میذارم زودتر از همه داغ ازش مطلع میشید. و رفقای اهل دل که همیشه تا انتهای با من هستن، یه موضوعی زیاد توی کامنت ها میبینم و لازم میدونم که راجبش صحبت کنیم با هم. توی پرونده هایی که یک شخصی به عنوان سکس ورکر داخلش هست، حالا قاتل، مقتول، اصلا به اونش کار نداریم، یک شخصی سکس ورکره یا بخشی از زندگیش به عنوان سکس ورکر داره کار میکنه، کامنت هایی میبینم که بعضیا میذارن و میگن که نگو مرد میخواست سکس بخره. سکس خریدن یعنی چی؟ یعنی همین. من سانسور ندارم. من همه چیزو همیشه همون جوری که هست میگم. من هرگز توی زندگیم خودم رو سانسور نکردم، احساساتم رو سانسور نکردم، وقایع رو سانسور نکردم و 100 سال سیاه توی این چنل هم چیزی رو سانسور نمی کنم. اسمش خرید سکسه. با این مفهوم آشنا شید. اگر از کار یک سکس ورکر بدتون میاد، از قبل باید از کار اون مرده که سکس رو میخره بدتون بیاد. خریدار سکس هست که یک کسی هم به اسم سکس ورکر سکس رو میفروشه. به سکس ورکره که میرسیم بگیم فاحشه است، ای داره فلان میکنه. بعد به مرده که میرسیم بگیم داشت با یکی رابطه برقرار میکرد. Not my blood type. پس repeat after me. یک خانومی که سکس ورکر هست سکس رو میفروشه به یک مردی که خریدار سکسه. یاد بگیرید، سانسور نکنید. خب این از این موضوع کلیر شد، حل شد، رفت، پروندهش بسته شد. حالا برگردیم یه گاسیپی راجع به پرونده داشته باشیم. می‌دونید کدوم بخش از پرونده برای من خیلی عجیب بود؟ حالا این موضوعی که یک دختری توی خانواده‌ای به دنیا اومد که واقعا خیلی محیط تاثیر داره. اگر خانواده‌اش خوب بودن شاید هیچ وقت راهش به همچین مسیرهایی کشیده نمیشد. سوای این چیزا، اون بخشی که خیلی برای من عجیبه رفتار مردم در جامعه است. این که برای خشونت هورا میکشن، این که مثلا قربانی رو فراموش میکنن، این که اسم میذارن روی قاتل. اون آدم فارغ از جنسیتش، فارغ از ظاهرش، فارغ از قدش، وزنش، هر چیش قتل انجام داده، تشویق نداره. و این موضوع فقط راجع به قتل صدق نمیکنه ها. ما خیلی وقتها خشونت‌های خانگی رو از سمت مثلا خیلی از مردها میبینیم و براشون دست میزنیم، میگیم دمش گرم، با غیرته. این تشویق کردن خشونت، این رو من نمیفهمم، واقعا نمیفهمم. و یه وقتا استاپ میکنم، یه ذره سکوت میکنم و خودم میپرسم ما آدم‌ها چطور داریم به جرم و جنایت نگاه میکنیم؟ واقعا یادمون میمونه چه کسایی آسیب دیدن؟ یا برامون جالبه که بدونیم چه کسایی چه جوری به بقیه آسیب زدن؟ حتی یه وقتها من بعضی از این یادم آمد، یه سری کامنت میبینم بعضیا میذارم، مثلا میگه چرا انقدر از قربانی و گذشته و زندگیش میگی؟ زندگیش معمولیه، برو مستقیم یه راست سر قتل، از قتل صحبت کن. و میدونید واقعا دلم میگیره. ما ترو کرایم تاکر ها قرار نیست فقط بیایم و زارت یهو از صحنه قتل بگیم. هدف اصلی بالا بردن اطلاعاتمونه، زنده نگه داشتن یاد اونهاییه که دیگه توی این دنیا نیستن. همون زندگی که بعضی ها میگید از مقتول معمولی نرماله، چرا میگی؟ اون آدم دیگه نداره اون زندگی معمولی رو. آره، خلاصه اینم از این پرونده. موضوع دیگه که یادداشت کرده بودم بهتون بگم، بچه‌ها چند روز پیش لابلای ریسرچام خیلی اتفاقی یه سری پرونده حل نشده دیدم، به یه سری پرونده حل نشده برخوردم، خیلی خفن بودن.
یعنی واقعا نکست لول، پشم ریزون. ولی حیف که جامعه ترو کرایم ایرانی به پرونده های مثلا معمایی و آنسالفد کیس و اینا اصلا علاقه نداره. یعنی اگر دوست داشتید لابلای پرونده های حل شده براتون پرونده حل نشده می آوردم خفن. یعنی تا یه هفته ذهنتون درگیر باشه که داستان چی بود واقعا. به نظر خود من هیجان و معمایی بودن بعضی از unsolved کیس ها یا مثلا cold cases خیلی بیشتر از solved cases هست، ولی خب خیلی سلیقه‌ایه دیگه. حالا اون نکاتی که بهتون گفتم آخر کیس راجع به سایکوپت ها میگم. ما از شرلی دیدیم که واقعا در طول پرونده بی احساس بود. رفت 2 نفر رو کشت، غذاشو خورد، مشروبشو خورد، آراغشو زد، سکسشو کرد، گرفت تخت، خوابید، انگار نه انگار که اتفاقی افتاده. یعنی اینجوری بودم که زن راز چیه؟ ما جرم نکرده همه از استرس داریم پاره میشیم تو این زندگی. تو چجوری انقدر ریلکسی؟ بعد که پرونده روانشناسیشو خوندم، ارزیابی‌های روانیشو خوندم، فهمیدم اوکی، رازش اینه که سایکوپته. نه ممنون، من علاقه ندارم اینجوری ریلکس باشم. همون از استرس پارش هم بهتره. خب اولین چیزی که از کلمه سایکوپت میاد توی ذهنمون چیه؟ اینکه افراد سایکوپت احساس گناه و همدلی ندارن. اما این کل ماجرا نیست. نه اینکه نداشته باشن، بلکه نمیفهمن. حالا علمیشو میخوام بهتون بگم. یه دقیقه وایسید من برم یک روپوش پزشکی تنم کنم، عینکمو بزنم، یه قشنگ مثل یک پزشک بهتون توضیح بدم. برخلاف چیزی که فکر میکنیم، سایکوپت ها فقط بی احساس نیستن، بلکه توی مغزشون اون قسمت هایی که مسئول حس پشیمونی یا همدلی فعال نمیشه، یعنی دارن ولی فعال نمیشه یا خیلی کمتر فعال میشه. ببینید ناحیه آمیگدالا توی مغز که برای ترس و همدلی بسیار مهمه، توی مغز سایکوپت ها یا فعال نیست یا فعالیت بسیار بسیار کمی داره. برای همینه که وقتی یک سایکوپت گریه میکنه به این معنا نیست که واقعا ناراحته، به این معناست که اون گریه کاملا ساختگی و کنترل شده است. سایکوپت های باهوش یاد میگیرن که چجوری بخندن، چجوری ناراحت شن، حتی چجوری شبیه یک آدم عاشق به نظر برسن. ولی خودشون واقعا هیچ وقت عمیقاً اونجوری که آدم‌های دیگه دارن این حسا رو تجربه میکنن تجربه نمیکنن. بذارید اینجوری بهتون بگم، براشون احساسات یک نوع ابزاره و نه یک واکنش. مثلا یک سایکوپت واقعی ممکنه تو مراسم خاکسپاری حاضر شه، مثل بقیه اشک بریزه، ولی فقط داره اشک میریزه چون میدونه اشک ریختن توی مراسم خاکسپاری یک کار نرماله و باید این کارو برای اینکه خودشو عادی نشون بده انجام بده. به نظر من شرلی اگر دستگیر نمیشد به این لول میرسید، یعنی تبدیل میشد به یک سایکوپت حرفه‌ای. میدونید، یعنی حتی این رو یاد میگرفت که جلوی پلیس یا بقیه حس همدردی نشون بده، در حالی که اصلا حس همدردی نداره. چون پرونده با هم زیاد دیدیم، طرف سایکوپت بوده، جلو پلیس شروع کرده گریه فلان، ولی همش ساختگی بوده، فقط داشته پلیس رو، دادگاه رو، قانون رو مثلا گول میزده. یه سری تحقیقات هست نشون میده وقتی افراد نرمال دروغ میگن، قسمت هایی از مغز که برای پردازش اون اخلاقیات و حس استرس هست فعال میشه موقع دروغ گفتن و خیلی وقتها همون باعث میشه که ما مچ دروغگوها رو بگیریم. اما تو سایکوپت ها اون بخش تقریباً خاموشه. یعنی نه تنها خیلی راحت دروغ میگن، بلکه اصلا استرس نمیگیرن. برای همین دیگه تو دنیای الان پالیگراف تست برداشته شده، چون اگه طرف حتی یک بیبی سایکوپت باشه میتونه به راحتی همه رو فریب بده. از اون طرف برخلاف تصور خیلی‌ها که فکر میکنن افراد سایکوپت آدمای گوشه‌گیر و تنهایی هستن و نمیدونم مثلا تو غار تنهایی خودشون رفتن چپیدن، نه، سایکوپت ها بیشتر مواقع اجتماعی هستن. خیلی هاشون نه تنها منزوی نیستن، بلکه خیلی اوقات بسیار دوست داشتنی، کریزمریک و حتی گاهی اوقات کیوت به نظر میان. دقیقاً مثل شرلی رو شما رو از دور میدیدی میگفتی اوی چه دختر کیوتی. بهشون میگن های فانکشنینگ سایکوپت. خلاصه گفتم همه اینا رو بهتون بگم که بتونیم رفتار عجیب شرلی رو در طول پرونده از نظر روانشناسی بیشتر و بهتر درک کنیم. همینا، دیگه حرفی ندارم، خیلی حرف زدم براتون. میخوام بیام کامنتاتون رو بخونم. مرسی تا اینجا من همراه بودید. مواظب خودتون باشید. زود با پرونده دیگه میام سراغتون.